قوی کسی است که نه منتظر میماند که کسی خوشبختش کند و نه اجازه میدهد که کسی بدبختش کند. هرگاه زندگی را جهنمی دیدی، سعی کن پخته از آن بیرون آیی. زندگی هیچ نمیگوید، نشانت میدهد. با زندگی قهر نکن. دنیا منت هیچ کس را نمی کشد. یکی رفت و یکی ماند و یکی خواند و یکی باخت و یکی رنجید، یکی بخشید، یکی از آبروش ترسید، یکی بد شد، یکی رد شد، یکی پایبند مقصد شد. تو اما باش، خدا اینجاست. با خود عهد بستم که به چشمانم بیاموزم وقتی زیبایی های زندگی ارزش دیدن دارد، و با خود تکرار کنم که یادم باشد هر آن لحظه ممکن است شبی فرا رسد و آنچنان آرام گیرم که دیدار صبحی دیگر برایم ممکن نگردد. پس هرگز به امید فردا محبت های من را ذخیره نکنیم، و این عهد به من جسارت می دهد که به عزیزترین هایم ساده بگویم خوشحالم که هستید، خوشحالم که زنده اید و خوشحالم که در کنارتان هستم. خوشم آمدید به برنامه دهکده جهانی امروز. امیدوارم هر جا که هستید سالم و پایدار و با نگرانی های اخیر از هشدارهای سازمان بهداشت جهانی در رابطه با بیماری های کرونا همواره خودتون رو امیدوارم سالم و سلامت نگه دارید و از توصیه های سازمان بهداشت جهانی پیروی کنیم تا جایی که میتونیم. روبوسی ها رو کم کنیم، دست دادن ها رو کاملا مطلقا قطع کنیم، فاصله ها رو حفظ کنیم. 6 فیت برای سرایت بیماری کرونا تا 6 فیت که خیلی زیاده، یعنی دقیقا به اندازه قد یک آدم تا فرد دیگه باید فاصله رعایت بشه تا فرد دیگه که سرایت این ویروس موذی به فرد دیگه منتقل نشه. با رعایت کردن این نکات و نگه داشتن فاصله و حتی مقدور، چقدر عادت خوبیه که همین الان که این بیماری ها فصل فلو، فصل بیماری های مختلفه و متاسفانه این بیماری هم به بیماری های دیگه دنیا اضافه شده، عادت روبوسی رو برای همیشه کنار بذاریم. واقعا عادت زیبا و قشنگی نیست که آدم بیاد با یک کسی که نمیدونه، اصلا شاید خودش هم ندونه که مریضه و شاید تازه ناقل یک سرماخوردگی یا بیماری باشه، بیایم روبوسی کنیم. واقعا عادت قشنگی نیست. و الان دیدم توی یه سری از ویدیوها که با پا به هم دیگه میزنن، این هم باز بهتر از اینه که با دست و صورت و آب دهن و سالایوا به هم دیگه منتقل کنیم. اگه خیلی علاقه مندیم همون کف پامون رو با کفش به هم بزنیم، نشونه یه سلام علیک خوبی خواهد بود در این دنیای ناامن. و تا جایی که امکان داره مسافرت ها رو کم کنیم، چرا که هواپیما خودش منشأ انتقال بیماری است. برای اینکه فضا بسته است، در یک فضای بسته ای که پنجره ای باز نیست، مسلما بیماری سریعتر انتقال پیدا میکنه، مگر اینکه واقعا یک موضوع فوتی و فوری باشه که ناچار باشیم به سفر هوایی یا هواپیما سوار بشیم. و الا تا جایی که امکان داره تا اوضاع به حالت عادی برنگشته این نکات رو رعایت کنیم که همگی بتونیم سلامت در این دهکده جهانی زندگی سالم و ساده و آروم و بی دغدغه‌ای رو داشته باشیم. در ادامه برنامه دهکده جهانی امروز با ما باشید.